پارادایم شیفت، تغییر نگرش کلی، اتفاقاتی که تاریخ رو به قبل و بعد از خودشون تقسیم میکنن، راههای جدیدی رو به بشریت نشون میدن و درهای جدیدی رو به روش باز میکنن. برای اتفاق افتادن اینا هزینه‌های خیلی زیادی پرداخته شده. آدمای زیادی زندگیشون رو گذاشتن، بعضیاشون تو سختی زندگی کردن، بعضیاشون تهمت‌ها و بهتان‌های جامعهشون رو تحمل کردن، یه سریاشون حتی از جونشون مایه گذاشتن، یه عمر با تفکرهای قدیمی و نخنما جنگیدن. این آدما از سیاره‌های دیگه اومدن، جهش یافتن. این طرز تفکر چطوری توی ذهن اینا رسوخ میکنه؟ از کجا پیداش میشه؟ همینجوری توی زندگی خودش رو بهشون نشون میده یا در اثر تلاش و کار خیلی زیاد بهش میرسن؟ برخورد اولیه خودشون و ذهنشون با این داستان چیه؟ اصلا داریم از کدوم اتفاقا حرف میزنیم؟ اینا چطوری اتفاق میافتن؟ با من همراه باشین تا در مورد پارادایم شیفت های علم صحبت کنیم. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامان هستم با 0 به جای او. میخوایم در مورد انقلاب‌هایی صحبت کنیم که توی تاریخ در فهم بشر نسبت به دنیای اطرافش ایجاد شده. اتفاقاتی که توی کوتاه مدت یا بلند مدت باعث بهبود زندگی شدن، ولی اکثرشون توی زمان خودشون اصلا قدر ندیدن. اکثر کشف‌های بزرگ علمی توی همچین قاعده‌ای صدق میکنن. اگه برگردیم به عقب، توی دنیای باستان چند تا از اینا رو می‌بینیم، مثل کشف اتم توسط دموکریت یا پرسش‌های فلسفی سقراط، کشفیات ابن هیثم، غیاث الدین کاشانی، ابو ریحان بیرونی، یا مثلا اتفاقاتی که توی قرون وسطا افتاده. یه کشیشی بوده به اسم آقای جردانو برونو که فکرش جلوتر از زمان خودش عمل می‌کرده. میاد به این نتیجه میرسه که ما نه بالا پایین داریم، نه چپ و راست، نه گذشته‌ای وجود داره نه آینده‌ای و همه اینا نسبیه. توی اون مطلق گرایی عجیب تمامیت گرایی که اون موقع حاکم بوده، رسیدن به یه همچین تفکری شهود خیلی بالایی میخواد و بیان کردنش جرأت خیلی زیادی میخواد که ایشون این جرأته و این کله شقیه رو به خرج داده و این کارو کرده. و خب متاسفانه کلیسا اون موقع حقش گذاشته کف دستش و ایشونو زنده سوزونده، چون اونا معتقد بودن که خدا بالاست و ما پایینیم. یعنی چی بالا و پایین وجود نداره؟ در مورد بزرگان خودمون هم صدق میکنه. اینا تو زمان خودشون از طرف جامعهشون یا طرد میشدن یا اینکه کافر خطاب میشدن و از این داستانا. یکی از همین بزرگان احتمالاً یا ابن سیناست یا رازی که همه الان دارن با کشفش حال میکنن، دیگه اعصابش به هم میریزه و میاد به این قضیه با یه شعر واکنش نشون میده. میگه کفر چمنی گزاف و آسان نبود، روشن‌تر از ایمان من ایمان نبود. در دهر یکی چون من و آن هم کافر، پس در همه دهر یک مسلمان نبود. یه سری از این آدما متوجه بزرگی و عظمت فکر خودشون در زمان خودشون بودن، میگه در دهر یکی چون من، ولی یه سریاشون این ایگوی قوی رو هم نداشتن. آثارشون بعدها منتشر میشده و دیده و شنیده میشده. این خیلی دراماتیک و دردآوره، ولی واقعیتی بوده که وجود داشته، الان هم وجود داره. کلا عامه مردم دوست دارن پاشون رو جای محکم و مطمئن بذارن، با چیزایی زندگی کنن که قبلا امتحانشو پس داده. به محض اینکه یه چیز جدیدی مطرح میشه کل سیستمشون به هم میریزه. ما الان توی دورانی زندگی میکنیم که مجبوریم سیستممون رو عوض کنیم، باید سیمکشی درونیمون رو تغییر بدیم و خب این البته با خونریزی ذهنی همراهه و کار آسونی نیست. ولی وقتی این سیمکشی رو تغییر دادیم، یه جوری سنسورامون نسبت به واقعیت‌های اطراف بازتر میشه که دیگه هیچ لذتی رو باهاش جایگزین نمی‌کنیم. یکی دیگه از تغییر نگرش‌های معروف تاریخ اتفاقیه که در اثر تحقیقات کوپرنیک و گالیله افتاد، جایی که ما متوجه شدیم که زمین گرده و داره دور خورشید میچرخه و ما اصلا مرکز عالم نیستیم. چیزی که متاسفانه الان در یک عقبگرد فکری یه عده دوباره برگشتن به اون زمان و دارن میگن که زمین تخته و نمیدونم مرکز دنیاست و یه همچین دریوریایی. البته گالیله از اون آقای برونو زرنگ‌تر بود و وقتی کشیشا بهش گفتن حرفتو پس بگیر وگرنه میکشیمت، اون حرفه رو پس گرفت. ولی خب معروفه که میگن همون موقع داشت با پاش کف کلیسا روی خاک زمین گردی رو میکشید که داره دور خورشید میچرخه. یه نمونه دیگه از قرون وسطا لئوناردو داوینچیه که حتما میشناسینش. تو زمان ایشون جسد مرده حرمت داشت و هیچکس حق نداشت غیر از مرده‌شور بهش دست بزنه و باید میشستنش و کفن و تابوتش میکردن و با اون مراسمات خودش خاک سپاریش میکردن. همین الان همین داستان هست. ولی این لئوناردو توی کلش یه سوالایی بود که نمیتونست اینا
رو بی جواب بذاره. مثلا اینکه تو بدن آدم چه خبره؟ آقا این که میگن روح، این کجای بدن آدمه؟ واسه همین یه داستانایی در موردش هست که نمیدونم تا چه حد درست باشه، ولی میگن میرفت جنازه ها رو برمی‌داشت میآورد توی خونش، اینا رو میشکافت و اولین تشریح و کالبد شکافی رو ایشون انجام داد. و اونجا بود که آدمیزاد متوجه شد که به به، توی بدن خودش هم مثل بدن همه حیوانات دیگه‌ای که تو الان سر می‌بریده و نوش جان می‌کرده، یه سری ارگان‌ها و اندام‌هایی هست. همونجا بود که بشر یواش یواش فهمید که مثل اینکه فرق خیلی آنچنانی هم با حیوانات اطرافش نداره، حداقل از نظر بدنی و جسمی. ضربه بعدی رو به اون نگرش مقدس‌گرای قدیمی آقای داروین وارد کرد. خب خیلی راجع به ایشون شنیدین و حتما میدونین که کلمه تکامل درست نیست. نظریه ایشون اسم درستش فرگشته یا ایولوشن، به معنی فرایندی که مدام در حال تغییر و کاملتر شدنه. ولی خب کلمه تکامل یه تموم شدنی توشه، یعنی یه جایی یه سقفی داره که دیگه تموم میشه. داروین که اونم توی اواخر یه دوران خیلی مذهبی و سنتگرا زندگی میکرد، توی سفرهایی که با کشتی داشت به نقاط جهان، مخصوصا یه جایی به اسم جزیره گالاپاگوس، یه کشفیاتی کرد. چیزی که توجهش رو جلب کرد این بود که توی این جزایر مختلف پرنده‌هایی زندگی میکنن که همه انگار از یه خانواده‌ان. اینا توی یکی از این جزایر نوکشون درازتره، توی یکی دیگه‌اش نوکشون پهن‌تر و پختره، توی یکیش هم رو به پایینه. شروع کرد دنبال دلایلش گشتن و فهمید که شرایط غذا خوردن این پرنده است که تعیین کرده این نوکش چه شکلی باشه. فرضاً اونی که نوکش بلندتره باید از اعماق خاک کرمو در بیاره، یا اونی که پخت‌تر و محکم‌تره باید درختو بکوبه و از توش غذا در بیاره بخوره. این نوع نگاه و تحقیق با جزئیات یه رشته‌ای به اسم فسیل شناسی رو به وجود آورد و انسان با مطالعه روی این فسیل‌ها متوجه شد که این تغییرات نسل به نسل و در طول میلیون‌ها سال اعمال شده و تغییرات پوسته زمین و جابجایی‌هایی که روی سطح زمین انجام شده، شرایط گوناگون دیگه باعث جدا شدن این حیوان‌ها و گونه‌های مختلف از همدیگه شده و اینا با شرایط مختلف نسل به نسل خودشون رو وفق دادن و شکل‌های گوناگونی پیدا کردن. یه نمونه خیلی جالب و عجیب والها و دلفینا و نهنگ‌ها هستن که حیوان مورد علاقه منم هستن. اصلا اسمشون که میاد ذوق زده میشم، مخصوصا وال بلوگا. اینا 50 میلیون سال پیش 4 دست و پا روی زمین راه میرفتن. البته خب طبیعتا نه خودشون، اجدادشون. بعدن به مرور تو تبدیل خشکی به دریا یواش یواش دستاشون تبدیل به باله شده، پاهاشون به مرور کوچیک‌تر شده، دمشون یه حالت شناگری پیدا کرده، بدناشون پف کرده و متناسب با زندگی توی آب تونسته یه حفره‌هایی توی خودش به وجود بیاره که هوا رو نگه داره که این بنده خداها اون زیر خفه نشن. اصلا اینا ماهی نیستن و اکسیژن هوا رو تنفس میکنن، یعنی وقتی زیر آبن اصلا نفس نمیکشن و برخلاف ماهی‌ها تخم نمیذارن بلکه بچه‌شون رو به دنیا میارن، رحم دارن و بچه‌شون که به دنیا اومد بهش شیر میدن. اتفاقا روابط مادر فرزندی خیلی عمیقی دارن، حتی عمیق‌تر از انسان. هوششون هم که همونطور که دیدید که چقدر فوق‌العاده است. تفاوت عمده‌ای که زمانه ما با روزگار باستان و قرون وسطا و ما قبلش داره اینه که بمباران اطلاعاتی سرعتش به طرز سرسام‌آوری بالا رفته و دیگه همگام با تغییر نسل آدما نیست. یعنی اگه قدیما یه کشفی چند نسل طول میکشید تا جا بیفته و بشر بیاد ازش استفاده بکنه، دیگه الان در طول زندگی یه آدم اکتشافات و اختراعاتی داره اتفاق میفته که نتونه هضمش کنه، کلاش پس معرکه است. مثلا ما کامپیوترهای خونگی اولیه رو یادمونه که تو خونه داشتیم و ازش استفاده میکردیم. بعدش یواش یواش لپتاپ اومد، اینا رو تبدیل کرد به یه چیز خیلی کوچیکتری، تبلت اومد، گوشی‌های هوشمند اومد و این حافظه ها مدام هی کوچیکتر و کوچیکتر دارن میشن. چیزی که توی انقلاب صنعتی اتفاق افتاد شروع این بمباران انقلابی بود. اونجا دیگه نیروی کار و بازوی طبیعی انسان جاشو داد به بازوی مصنوعی ماشین. توی این ویدیو که در مورد انرژی هست مفصل براتون توضیح دادم که اصلا اونجا چه اتفاقاتی افتاد. پارادایم شیفتی که همین الان ما در جریانش هستیم و توش قرار داریم شامل چند تا المانه که اگه متوجهشون نشیم یا دیر متوجهشون بشیم سرنوشتمون زباله‌دان تاریخه. مهمترین این المانا هوش مصنوعیه. همونطور که توی انقلاب صنعتی
صنعتی بازوی طبیعی جاشو به بازوی مصنوعی داد، الان هم هوش طبیعی ما داره جاشو میده به هوش مصنوعی. ماشین‌های یادگیری، الگوریتم‌های 100% منطقی، فارغ از کم و کاستی هایی که الگوریتم ذهن ما داره، احساساتی که درگیرش میشه، خستگی که بهش عارض میشه و باعث میشه که خوابش بگیره و قضاوتاشو تحت تاثیر قرار بده، در مورد هوش مصنوعی صدق نمیکنه. اون یه الگوریتم 100% منطقیه که هیچ کدوم از اینا توش راهی نداره. در نتیجه میشه باهاش خیلی کارا رو سریعتر از حتی اینی که هست پیش برد. ما میتونیم اینو الان پس بزنیم و قبولش نکنیم تا اینکه بعداً مجبور بشیم قبولش کنیم و تو زندگیمون بیاریمش، یا اینکه الان ازش استفاده کنیم و زندگیمون رو باهاش بهینه کنیم. اگه به ویدیوهای علمی علاقه دارین، لطفاً اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، یه زنگوله هم بغلش هست، اونم بزنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. در ضمن برام حتما کامنت بذارین که بتونم از نظراتتون استفاده کنم و ویدیومو بهبود بدم. اگرم خوشتون اومد اون دکمه لایک هم بزنید. ما به هر حال یه دانشمند کلاسیک درونی داریم که یه سری چیزا رو داره کاملا درک میکنه و بر اساس همون درکیات خودش پیش میره. اندازه هایی که باشون سر و کار داریم در حد چند متر تا چند کیلومتر رو میفهمیم، یا عددا رو تا وقتی که در حد 10 تا 100 تا 1000 تا باشن متوجهش میشیم. ولی این اتفاقایی که داریم راجبشون صحبت میکنیم اصلا کارشون همینه که درک ما رو گشاد میکنن. اون عددا رو تبدیل میکنن به اعداد نجومی با یه عالم صفر، مثل همون سرعت نور. اصلا تا قبل کشفش همه فکر می‌کردن مگه نورم اصلا حرکت میکنه؟ یا عددهای خیلی خیلی کوچیک، تعداد صفرها میان پشت اعشار قرار میگیرن، مثل ابعاد پلانک تو نظریه کوانتوم. از جمله پارادایم شیفت های مهم دنیای معاصر فیزیک مدرن، نظریات نسبیت و مکانیک کوانتومی، که من یه پلیلیست کامل در موردشون دارم و اینجا توی این ویدیو اگه دوست داشتین برین حتما ببینید. پارادایم شیفت مکانیک کوانتومی با تحقیقات 3 تا از دانشمندای بزرگ زمان ما، ماکس پلانک، نیلز بور و آلبرت اینشتین شکل گرفت که میتونید پلیلیستش رو اینجا دنبال کنید. یه جنبه دیگه از تغییرات بزرگی که ما توش قرار داریم همینه که داریم خونه رو یواش یواش ترک میکنیم و میریم رو مریخ، یا همون مأموریت آپولو 11 که به قول نیل آرمسترانگ یک قدم کوچک برای یک آدم و یک گام بزرگ برای بشریت بود. داریم کم کم وارد حیات خلوت خودمون میشیم، منظومه شمسی، تا بعد کم کم در رو وا کنیم و بریم بیرون ببینیم چه خبره. ذهن بشر به عنوان موجود هوشمند توانایی اینو داره که این تغییرات ناگهانی رو هضم کنه و خب هر چی زودتر این کارو بکنه زودتر و راحتتر وارد مرحله بعدی میشه. در کل این اتفاقات این مدلی خیلی زیاد توی تاریخ بشر افتادن. طبیعتا نتونستم به همشون اشاره کنم. اگه چیزی رو من جا انداختم و به ذهنتون میاد حتما توی کامنت ها بنویسین که بقیه هم استفاده کنن.